آدمایی که در طول روز هیچ کاری نمی‌کنن و شب که میرسه درد پشیمونی و شرم میشن که چرا تمام روزشون هدر رفت، آدمای تنبل و بی‌انگیزه‌ای نیستن. طبق روانشناسی مغز در چنین شرایطی وارد حالت یخزدگی میشه، چون عمل کردن براش یا ناامن به نظر میرسه یا بیفایده، وضعیتی که در اون مغز برای محافظت از خودش انگیزه و احساسات رو خاموش میکنه. اما نکته ظریف اینجاست، هرچی بیشتر از خودت ناراحت میشی که چرا کاری نکردی، این چرخه عمیق‌تر میشه و باعث میشه بیشتر احساس ناتوانی کنی. راه نجات این نیست که به زور از خودت کار بکشی، بلکه باید این حالت بی حرکتی رو با یه کار کوچیک و ساده به هم بزنی. یه ظرف بشور، 5 دقیقه بیرون برو، یه پیام کوتاه بفرست. هر حرکت کوچیک به مغزت علامت میده که من امنم و با گذر زمان همین گام‌های ریز دوباره انرژی و حرکت رو به زندگیت برمیگردونن. تو کاریزما محتوایی هست که کمکت میکنه هر روز 1% بهتر بشی. به خانوادمون ملحق شو.